و باز هم سلام دوستای گلم. توی این قسمت میخوایم نحوه ساختن برنامه دسکتاپ دو زبانه رو به راحت ترین روش ممکن در عرض چند دقیقه با هم پیش بریم و توی بیگ پیکچر نهایی یه همچین اپی رو داشته باشیم که شامل یه منوی انگلیسی، محتوای پیج انگلیسی، تایتل پیج انگلیسی، باتن با کانتنت انگلیسی و حتی تنظیمات انگلیسی و یه تاگل سویچ برای سویچ بین زبان انگلیسی و فارسی. زمانی که ما سویچ بین زبان انگلیسی و فارسی انتخاب میکنیم حتی اورینتیشن صفحه هم کامل عوض میشه و راستچین میشه که بعد از سویچ کردن بین زبان انگلیسی به فارسی ما یه منوی فارسی داریم، کانتنت فارسی داریم، حتی داشبورد و تایتل فارسی داریم، باتن با محتوای فارسی داریم و حتی تنظیمات فارسی رو داریم. قبل از اینکه بریم سراغ کد بنده یه تشکر بزرگ بکنم از آقای لژک اگه اشتباه نکنم به خاطر این فیچر جذاب. چطوری سالار؟ اول از همه طبق روال ساختن یک اپلیکیشن WPF از تایپ کامپکت نویگیشن. اسمش هر چیزی دوست دارید بذارید. مرحله بعد افزودن پکیج های Localizer Dependency Injection، Localizer WPF، Localizer JSON هستش. و اما بعدی جیسون. بعد از افزودن پکیج ها نوبت به افزودن فایل های مورد نیاز میرسه. اولین فایل ریسورس اصلی هستش، ترنسلیشن انگلیسی که دقیقاً باید به همین فرمت باشه چون برای خوندن فایل ها تمپلیت خاص خودشونو دارن استفاده میکنن. و فایل بعدی فایل ترنسلیشن فارسی هستش که برای ترنسلیشن از انگلیسی به فارسی تعبیه شده. و اما یه نکته خیلی مهم بگم، این دو تا فایل رو حتما داخل پروژکتتون به صورت امبدد فایل اضافه کنید وگرنه به مشکل برمیخورید. آیتم گروپ مرحله بعد ایجاد یک داینامیک ریسورس در قسمت ابزمل هستش، ریسورس دیکشنری، که بتونیم دایرکشن برنامه رو همگام با زبان کنترل کنیم. چیه دیگه حاجی؟ توی این قسمت ما قراره که ریسورس دیکشنری اینجا یه فلو دایرکشن تعریف میکنیم. xk هرچی دوست دارید بذارید. ما میذاریم مین دایرکشن و اما مقدارش left to right، مقدار پیش‌فرض رو left to right ست میکنیم. این از ریسورس. و اما افزودن لوکالایزر به app.xaml.cs. اول از همه ما نیاز داریم که سرویس لوکالایزر رو به اپمون معرفی کنیم. add string localizer
تو اولین خط واسه معرفی ریسورس ترنسلیشن فارسی باید فایل رو مشخص کنیم و آدرس و پس و اسمبلی رو به برنامه بدیم. قبل از این من اشاره کنم که به چند روش میتونید فایلتون رو مشخص کنید. فایل میتونه ریسورس باشه، جیسون باشه، استرینگ باشه و حتی یمل باشه که بهترین و راحت ترینش به نظر من جیسونه. from JSON دو تا اوورلود وجود داره. اوورلود اول پس و کالچر، اوورلود دوم اسمبلی، پس و کالچر که از این اوورلود ما استفاده میکنیم. assembly dot get executing assembly و قسمت بعدی پسه که دوباره پس فایل رو بهش میدیم. و قسمت سوم مشخصات کالچره. فایل دوم هم دقیقاً به همین شکل مشخص میکنیم با این تفاوت که پس متفاوت و کالچر متفاوت. و اما خط سوم برای خوندن محتویات فایل کالچر اینفو و دیسریالایز کردن اون به کالچر اینفو هستش. برای همین ما دو تا فایل اضافه اینجا نیاز داریم. یه فایل جیسون برای ثبت کردن آخرین تغییرات روی کالچر ست شده کاربر هستش و فایل دوم که روی مبدل حساب میشه برای تبدیل کردن فایل جیسون به فایل مورد نیازمون که بتونیم ازش دیتا بخونیم. این فایل جیسون دقیقاً با فایل مبدل باید یکی باشه. یعنی اگه فایل مبدل کالچر اینفو رو گرفته اینجا هم به همین صورت دقیقاً. فایل بعدی فایل لن اینفو هستش. بهتره داخل مدلز بسازیم یا کلاس لن اینفو string culture info حالا دیگه میتونیم فایل رو بخونیم و به فایل مبدل بدیم. dot serialize object اینجا فایل مبدلمون رو مشخص میکنیم که بتونیم از فایل جیسون بخونیم و فایل مبدل پر بشه. قسمت بعد فقط باید ست کنیم که آخرین کالچر چی بوده و اما قسمت آخر
قسمتیه که باید فلو دایرکشن برنامه رو مشخص کنیم. همونجور که رفتیم توی فایل اپ زمل داینامیک دیکشنری مشخص کردیم، الان باید تغییرش بدیم. همون اسمی که داخل اپ زمل گذاشتیم الان دقیقا همونو باید ست کنیم. به خاطر اینکه بتونیم مشخص کنیم که کالچر انگلیسی بوده یا فارسی بوده، انگلیش نیمش رو میگیریم و بر حسب انگلیش نیم مشخص میکنیم که آقا الان انگلیسه یا فارسی. اگه انگلیسی بود که follow direction left to right، در غیر این صورت right to left. خب کارمون با فایل app.xaml تموم و سراغ مین ویندو ویو مدل میریم برای تبدیل منو به منوی 2 زبانه. به این منظور باید اینترفیس iString لوکالایزر رو اینجکت کنیم. پس نیاز به کانستراکتورش هم داریم. بهتره که الان کانستراکتور داریم تمام مقادیر داخل کانستراکتور پر بشن. لوکالایزر علامت اختصاریه، تایتل دات ولیو. اینجور مشخص میکنیم که اپلیکیشن تایتل به صورت ترنسلیشن از فایل های جیسون خونده بشن و به صورتی که اگه فارسی بود تایتل به صورت فارسی نمایش داده بشه و در صورتی که انگلیسی بود از فایل جیسون انگلیسی. و منوی بعد و فوتر و تری منو آیتمز. واو. خب داخل منو همونجور که میدونید کانتنت نباید به صورت انگلیسی و ثابت نمایش داده بشه، پس بریم کانتنت رو تک به تک مثل اپلیکیشن تایتل به صورت لوکالایزر پر کنیم. ببینیم اسمشو چی گذاشتیم. منو داشبورد.
dot value. قسمت بعدی دیتا که اونم حتما باید به صورت لوکالایزر پر بشه. dot value و اما فوتر که شامل ستینگه این آشش. dot value. خب اینجا کارمون با مین ویندو ویو مدل تمام میشه و قبل از اینکه بریم سر وقت سیتینگ پیج باید کامند سویچینگ کالچر ها رو داخل سیتینگ ویو مدل پیاده کنیم تا بتونیم داخل پیج ازش استفاده کنیم. اول از همه اینترفیس های مورد نیاز رو اینجکت میکنیم. private read only string localizer و اینترفیس بعدی private read only I localization culture manager. اینترفیس اول استرینگ لوکالایزر برای دریافت متن ترنسلیت هست و کالچر منیجر برای مدیریت کالچر و تغییر زبان برنامه به کار میره. و ما یه پراپرتی استرینگ برای زبان میخوایم. underline language و بعد از اون نیاز به یه پراپرتی بولیان داریم برای تاگل سویچ که تشخیص بده زبان انگلیسی هست یا خیر. که به صورت پیش‌فرض ترو قرار میدیم و در صورت نیاز داخل اینیشیالایزر تغییرش میدیم. قسمت بعد اینیشیالایز ویو مدل هستش که باید پراپرتی ها رو مقدار دایی کنه. مثل قبل لوکالایزر زبان رو چی مقدار دایی کردیم؟ من باز هم اینجا اشاره کنم که حتما باید فرمت فایل جیسونتون به این شکل باشه، ورژن مشخص شده باشه یا آرایی از کی ولیو های استرینگ براش پر کرده باشید. یعنی دقیقاً به همین تمپلیت باید پر بشه چون از تمپلیت خاص خودش داره استفاده میکنه. خب زبان رو لنگویج با کی ولیو از لنگویج مشخص کردیم. dot value بعد از اون انگلیش رو باید ببینیم. is English مساوی با underline culture manager dot get culture. get culture همون current culture هست. اینو اشاره کنم. English name مساوی باشه با English چی؟ United درست نوشتم States. این مشخص میکنه که current cultureمون آیا انگلیس هست یا نه. و اما کامند unchange language اینجا ما یک کامند باید بنویسیم برای تاگل سویچمون. زمانی که چک میشه تغییر کالچر انجام بشه و برنامه شاتدان بشه و اصطلاحاً فلو دایرکشن چپ به راست یا راست به چپ انجام بشه. relay command private void unchange language
دمش گرم برام پر کرد. پارامتر رو میتونیم به عنوان استرینگ بگیریم، میتونیم هم چک باشه مستقیم بولیان بگیریم. یه ایف میذاریم is checked. به عنوان مثال میتونیم در نظر بگیریم اگه چک شد انگلیسی باشه یا اگه آن چک شد فارسی باشه. که سناریومون الان بر حسب چک انگلیسی میذاریم. culture manager dot set culture. اینجا یه ورودی استرینگ میتونه بگیره و اوورلود دوم یه کالچر بگیره. میتونیم ورودی مستقیما انگلیسی بهش بدیم. همونجور که اول فیلم اشاره کردم حتما داخل یه فایل هیستوری باید ذخیره بشه که آخرین بار کاربر انگلیسی یا فارسی کالچرش رو ست کرده. dot write all text پس میگیره ازمون که آدرس culture infos رو بهش میدیم و متنی که قراره بهش پاس بدیم. JSON convert dot serialize object new line info. حاجی line info خواهش میکنم line info خدا رو شکر. و پروپرتی initialize مساوی با culture انگلیسی .us. این از قسمت چکد. و اما else ماجرا اینجا هم دقیقا به شکل بالا پیش میریم با تفاوت اینکه اینجا باید فارسی رو براش ست کنیم. آر بزرگ. این هم همچنان culture infos. راستی culture infos من یه نکته همین الان دربارش بگم. حتما culture infos پروپرتیش رو روی کپی always بذارید که حتما توی اوتپوت دایرکتوریتون کپی بشه. اگه کپی نشه بعد فایل رو پیدا نمیکنه و با مشکل مواجه میشید. خب و اما کالچر مورد نظرمون اینجا بعدی FIR هستش. و اما قسمت بعد حتما باید برنامه ریستارت بشه که فلو دایرکشن و زبان تغییر کنه. system dot process dot start dot process name و تمام. application dot current dot shutdown برای ریستارت. اینجا کارمون حدوداً میشه گفت با بک یه جورایی تموم میشه و میمونه UI برنامه. save
و اما UI برنامه، مهمترین صفحه‌ای که باهاش مواجه میشیم مین ویندو هستش که باید تنظیماتش رو انجام بدیم. اول از همه فلو دایرکشن صفحه رو باید از داینامیک ریسورس بخونیم. دایرکشن مساوی با داینامیک ریسورس مین دایرکشن. قدم بعد افزودن نیم اسپیس لوکالایزر هست. به این شکل اضافه میکنیم. مرحله بعد تایتل بار که کانتنت به صورت بایندینگ باید از لوکالایزر خونده شده باشه. دقیقاً درسته. قدم بعدی تنظیم پلیس هولدر و آتو ساجست باکس هستش که به صورت داینامیک باید از لوکالایزر بخونیم. I 18M لوکالایزر کلیدش چی بود؟ منو سرچ ناشش. این نکته رو بگم که دقت کنید، حتما باید کلید واژه مورد نظرتون رو حتما داخل تگ کوتیشن بذارید تا فراخوانی بشه. پیج بعدی پیج داشبورد هستش. بریم که ببینیم پیج داشبورد. زمل اولین قدم افزودن نیم اسپیس لوکالایزر. بعد از اون فلو دایرکشن و فول دایرکشن داینامیک ریسورس مین دایرکشن و اما کانتنت باتن کلیک می که این هم استرینگ لوکالایزر و اما کلید واژه اون داشبورد کلیک. و باز هم همونجور که گفتم داخل تگ کوتیشن و تمام و اما ستینگ دوباره افزودن نیم اسپیس لوکالایزر. خدایا دیگه حالا خودت رحم کن. و همچنان فلو دایرکشن رو اینجا داریم. فلو دایرکشن بله داینامیک ریسورس مین دایرکشن. داخل این پیج باید یکم UI عوض بشه. یه بیلد بگیریم ببینیم تا الان به کجا رسوندیم برنامه رو، دوباره ادامه بدیم. خب عالیه. اینم از این change language comment میگه همچین چیزی پیدا نکردم. حاجی این پس چیه؟ قسمت اول تکست بلاکش لوکالایزر شد، قسمت دوم لوکالایزر شد، رادیو باتن اول لوکالایزر شد، رادیو باتن دوم لوکالایزر شد و تکست بلاک زبان همون لنگویجی که پر کردیم لوکالایزر شد
این آشش و کانتنت تاگل سویچ که لوکالایزر شد. بریم یه اجرا بگیریم. همیشه گفتم تا 3 تا باگ و 3 تا ارور اصلا موردی نه. بفرما. آخه لام از سب میذاشتی جمله‌ام تموم شه بعد باگ میدادی. حالا به هر حال یه کاری یکی شد. احتمالاً کانستراکتوری یا اینجکشنی چیزی اونجا جا انداختیم. خب یه کاری یکی شد. داشبورد بدون کانستراکتور و اینجکشن، دیتا که نداشت. این یکیش. کانستراکتور، اینجکت بعدی و ترتیب اینا. خب بریم سراغ مسئله خودمون. یه بریک پوینت بزنیم ببینیم فایل ها رو خونده یا نه. فایل ها خونده نشدن. یا ابوالفضل امبدد ریسورس بود اینجا، نوشتیم، به خدا نوشتم، به خدا نوشتم. خب باش طوری نیست. آیتم گروپ امبدد ریسورس include dot و فایل جیسون فارسی. استارت یا حسن. احتمالا به جای دات باید بک اسلش بذاریم. احتمالا. بسیار عالی. و F5. خب تا حالا که عالی. و ما تاگل سویچ. جستجو فارسی شد، داشبورد فارسی شد، تنظیمات فارسی شد. امیدوارم از این آموزش کاربردی لذت کافی رو برده باشید. حتما سوال یا باگی داشتید تو کامنت ها منتظرم. See you around.